درود عزیزان دلم، دکتر شوبیر هستم و امروز میخوام در مورد درمان سرفه صحبت کنم. سرفه یک واکنش بسیار مهمه که برای محافظت از راههای تنفسی و ریه هامون ایجاد میشه. هر چیزی که فکرش رو بکنی ممکنه سرفه رو در بدن شما آغاز کنه. از گرد و غبار، دود، گرده گل و داروهایی که میخوری بگیر تا داشتن یک بیماری ریوی مثل آسم یا COPD. حالا این فعال شدن سرفه چطوری اتفاق میافته؟ گلو و راههای تنفسی ما مجهز به گیرنده های سرفه هستند. وقتی شما مثلا گرده گل رو استنشاق میکنی، گیرنده های سرفه شما از وجود این محرک خارجی که در مخاط شما گیر کرده مطلع میشن و سریع آمارش رو به مغزتون میدن و بعدش هم مغز به ماهیچه‌های قفسه سینه و شکمتون دستور میده تا با سرعت و قدرت زیاد نفس رو به سمت بیرون هدایت کنن. این میتونه تا زمانی که این محرک خارجی از مجاری تنفسی شما کنده و خارج بشه ادامه داشته باشه. جالبه بدونید که سرفه کردن میتونه هوا و ذرات رو با سرعتی نزدیک به 80 کیلومتر در ساعت از ریه هاتون خارج کنه و کل این فرایند تقریبا آنی و بسیار مؤثره. سرفه های گاه یک عملکرد طبیعی و سالم بدن هستند، اما سرفه مداوم و سرفه‌ای که دست از سرتون بر نمیداره طبیعی نیستش. سرفه یکی از رایج‌ترین سوالاتی که از من پرسیده میشه، به خصوص در این فصل از سال. مهمترین سوالاتی که همیشه از هر بیمار میپرسم اینه که اولا چه مدتی این سرفه رو دارید؟ آیا در ناحیه قفسه سینه دردی احساس میکنید؟ آیا برای نفس کشیدن مشکل دارید یا احساس نفس تنگی میکنید؟ آیا بدون دلیل وزن کم میکنید؟ آیا از داروها و درمانهایی استفاده میکنید که سیستم ایمنی شما رو ضعیف میکنن؟ به اصطلاح پزشکی به این میگیم immunocompromised. اگر به اکثر سوالات من جواب مثبت بدید، من شما رو در پروسه تشخیصی قرار میدم تا بتونیم مشکل رو ریشه‌ای پیدا کنیم. خب حالا وقتش رسیده که بریم سراغ راههای درمان این سرفه ها واقعا بستگی به خود شما داره. حالا چطوری و چراشو بهتون خواهم گفت. و جدا از درمان‌هایی که جلوتر در همین ویدیو بهتون میگم، اولین چیزی که من به اکثر بیمارانم توصیه میکنم اینه که آب گرم رو با عسل مخلوط کنن و بنوشن. چون یکی این که ارزون قیمته، دو این که همه تو خونه هاشون به عسل آب گرم دسترسی دارن، سه این که علم نشون داده آب گرم و عسل به اندازه داروهای بدون نسخه‌ای که میتونید از داروخانه ها بگیرید در کاهش سرفه مؤثرن. حالا چگونه این مخلوط رو درست کنید؟ خیلی آسونه. 1 تا 2 قاشق چایخوری عسل رو با آبی که جوش اومده و مدتی مونده و ولرم شده مخلوط میکنید. بعد میذارید خنک بشه تا به دمای معمولی برسه. بعد میتونید بنوشیدش. عسل رو به هیچ وجه با آب جوش اومده میکس نمی کنید. سمی و خطرناک میشه. این نوشیدنی رو میتونید تا چند بار در روز و یا به اندازه‌ای که واقعا احساس میکنید بهش نیاز دارید نوش جان کنید. حالا چرا گفتم بستگی به خود شما داره؟ چون خیلی از بیماران من میگن که آقای دکتر، عسل و آب گرم واقعا کار میکنه، قبول داریم، برای پنجشنبه و جمعه ها عالیه، اما روزایی که سر کار میریم چی؟ کتری و عسل که نمیتونیم همراه خودمون ببریم سر کار. برای همین من 9 گزینه دیگه هم برای ریشه کن کردن سرفه براتون گرد هم آوردم که در همین ویدیو به شما خواهم گفت تا بسته به موقعیتی که دارید انتخاب کنید و انجام بدید. من به فکر همتون هستم عزیزان دلم، اصلا نگران نباشید. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. این موارد 100% به دردتون میخوره. من در این ویدیو کاملا راهنماییتون خواهم کرد که بسته به دفعات و میزان سرفه هاتون چه کاری باید انجام بدید. شماره 9، ریشه گل ختمی. این گیاهیه که در طول تاریخ همیشه برای تسکین گلو درد و سرفه ازش استفاده می شده. ریشه گل ختمی علائم مربوط به مشکلات تنفسی رو خیلی سریع تسکین می بخشه. این به این دلیله که ریشه گل ختمی یک پوشش محافظ در دهان و گلو ایجاد میکنه و با این کار التهاب و تورم رو کاهش میده. ریشه گل ختمی حتی در بهبود سرفه های خشک هم عملکرد مثبتی داشته. شماره 8، آب آناناس طبیعی. آناناس حاوی آنزیمی به نام بروملینه که این یک ضد التهاب خوب برای سیستم تنفسی به حساب میاد و به بدن کمک میکنه تا خلط رو بکنه و سریعتر از بدن خارجش کنه. پس نوشیدن مقداری آب آناناس در هنگام سرفه برای شما بسیار آرام بخش خواهد بود. شماره 7، سیر خام. فقط
یک حبه سیر رو از وسط نصف کنید و سپس یک تکه اش رو به مدت 10 دقیقه بجوید. سیر حاوی آنتی اکسیدان هایی که سیستم ایمنی رو تقویت میکنه تا مبارزه با بیماری ها برای بدنتون آسونتر بشن. ترکیبات موجود در سیر با مواجهه با ویروس مثل ویروسی که باعث سرماخوردگی و سرفه مربوط به اون میشه هم نقش حائز اهمیتی دارن. عزیز دلم، اگر هنوز عضو یوتیوب دکتر شوبیر نشدی حتما همین الان سابسکرایب کن و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم روی اول تنظیم کن تا به محض اینکه ویدیوی جدید رو به اشتراک میذارم آگاه بشی و بتونی از مطالبش استفاده کنی. شماره 6. شربت سرفه. منظورم شربت سرفه نیست که از داروخانه ها تهیه میکنید مثل سودوافدرین، دکسترومتورفان. نه، شربت سرفه خودتون رو درست کنید. من اسمش رو گذاشتم شربت آویشن و دوستان. نوشیدن این به شل شدن عضلات گلو که باعث سرفه میشن کمک میکنه. فقط 2 قاشق چایخوری پودر آویشن رو در مقداری آب جوش به مدت 10 دقیقه دم میکنید و سپس وقتی دماش پایین اومد دوستانش رو هم بهش اضافه میکنید، یعنی عسل و لیمو، تا نوشیدنی عالی برای درمان سرفه داشته باشید. شماره 5. بخور اوکالیپتوس. 2 تا 3 قطره اسانس اوکالیپتوس در یک ظرف آب جوش میریزید و بعدش سرتون رو روش نگه میدارید. حتما از یک حوله برای حبس بخار استفاده کنید. ترکیبات موجود در اسانس اوکالیپتوس همراه با بخار سریعاً به گرفتگی‌های مجاری تنفسی و قفسه سینه شما کمک میکنن تا نرم و باز بشن. شماره 4. آب پرتقال طبیعی. ویتامین C برای تقویت ایمنی و مبارزه با باکتری ها بسیار معروفه. بنابراین اگر احساس میکنید دارید بیمار میشید سریعا آب پرتقال تازه بنوشید. اینطوری مطمئن میشید که بدن شما قادر به مبارزه با میکروب ها هستش. شماره 3. زینک. زینک به کاهش احتمال عود مجدد سرفه کمک میکنه و همچنین به کاهش مدتی که سرفه خواهید داشت. حالا اگر میخواید سریعترین دسترسی رو به این ماده معدنی عالی داشته باشید میتونید از شربت یا مکمل‌های حاوی زینک استفاده کنید. در غیر این صورت قارچ، اسفناج، کلم بروکلی و سیر میزان مناسبی زینک دارن. شماره 2. اکینیشیا. این یک عصاره گله که اغلب از اون برای درمان سرفه استفاده میشه. قیمتش کمی زیاده اما بسیار مؤثره. میتونید اون رو به شکل چای، کپسول و حتی روغن غلیظ شده هم تهیه کنید. عزیز دلم، اگر این ویدیو تا اینجا برات مفید بوده لایکش کن. با این کارت به من و تیم من برای ساخت ویدیوهای بیشتر قدرت و انرژی میبخشی. شماره 1. زنجبیل. زنجبیل شدت سرفه های خشک آسمی رو کاهش میده چون خواص ضد التهابی داره. این ماده غذایی همچنین حالت تهوع و دردتون رو هم تسکین میبخشه. همین ترکیبات ضد التهابی موجود در زنجبیل غشاهای موجود در مجاری تنفسی رو شل میکنن و باعث کاهش شدت و دفعات سرفه میشن. عزیزان دلم، دقت داشته باشید که هر سرفه‌ای که بیش از 4 هفته ادامه داشته باشه و بهبودی درش اتفاق نیفته باید ویزیت حضوری بشید. علائمتون رو بازگو میکنید و آزمایشات ضروری رو انجام میدید تا ما بتونیم با داده هایی که در آزمایشات و رادیولوژیتون میبینیم بهترین و مناسب ترین دارو رو براتون در نظر بگیریم. لطفاً در نظر داشته باشید که این درمان هایی که امروز گفتم به سرفه های حاد کمک میکنه، اما اگر عفونت زمینه‌ای داشته باشید اینها تنها شدت علائم شما رو کاهش میدن. بنابراین باید حتما با پزشک متخصص ریه و دستگاه تنفسی صحبت کنید تا علت اصلی و پنهان پشت این سرفه برملا بشه. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردی. حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب هم دیگه باشید. بدرود.